تو این ویدیو میخوایم در مورد 14 تا نکته مهم تو عکاسی پورتره با هم صحبت بکنیم که اگر این 14 تا نکته رو رعایت بکنیم احتمالاً عکسای پورتره خیلی قشنگتری رو میتونیم ثبت بکنیم. اما قبلش من توی وبسایتم یک مقاله‌ای دارم با این تایتل: عکاسی پورتره حرفه‌ای و 14 نکته مهم درباره موفقیت در آن. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم، میتونید مستقیم سر بزنید. نسخه متنی صحبتایی که من اینجا میکنم یا میتونید با آدرس rezasadeghi.net سر بزنید و اونجا این مقاله رو پیدا بکنید. خیلی خب، بریم در مورد این 14 تا نکته مهم صحبت بکنیم. خیلی هم نمیخوام طولانی باشه. نکته اول: استفاده از مد اکسپوژر کامپنسیشن یا جبران نوردهی. توی دوره عکاسی مقدماتی از صفر همین رو گفتم. جبران نوردهی یعنی اینکه من به دوربینم دستور میدم که نوردهی و اکسپوژر تصویر رو از اون چیزی که خودش تصمیم گرفته بیشتر یا کمتر بکنه. مثال، من دارم توی برف عکاسی میکنم و خب برف همه جا سفیده. دوربین فکر میکنه که نور سفید وجود داره، خبر نداره متریال صحنه سفیده، جنس صحنه سفیده، برای همین فکر میکنه روشنه، اکسپوژر رو میاره پایین. خب در نتیجه برف من خاکستری میشه، محیط کاملا خاکستری میشه که تو دنیای واقعی اینطوری نیست. پس من اینجا با استفاده از جبران نوردهی یا اکسپوژر کامپنسیشن میام به دوربینم حالی میکنم که تو باید روشن‌تر از چیزی که خودت تصمیم گرفتی عکاسی بکنی. خیلی خب، موضوع بعدی در مورد دیافراگم در عکاسی پورتره هست. یکی از قشنگی های عکاسی پورتره من فکر میکنم استفاده از عمق میدان کمه. وقتی ما عمق میدانمون کم هست، علاوه بر این که توجه مخاطب به اون سوژه اصلی ما جلب میشه، یک حالت خیلی زیبای قشنگی، اون افکت بوکه رو منظورم هست، اون افکت بوکه یک حالت خیلی زیبای قشنگی رو به تصویرمون میده و معمولا توصیه میکنم برای عکاسی پورتره از دیافراگم های باز استفاده بکنید. اگر نوردهی تصویرتون بیش از حد شد میتونید با سرعت شاتر اون رو جبران بکنید. گفتم سرعت شاتر. یکی از نکته‌های خیلی مهمی که در مورد عکاسی پورتره باید رعایت بکنیم همین بحث سرعت شاتره. یک موضوعی هست توی عکاسی، میگه که اگر عکس ما نویزی بشه ما میتونیم دی نویزش بکنیم، اما اگر به خاطر کند بودن سرعت شاتر تصویر بلرزه، دستمون بلرزه و دوربین باعث بشه که تصویر شارپی نگیریم، دیگه اون رو نمیتونیم درست بکنیم. بنابراین ما ترجیح میدیم عکس ما نویز داشته باشه تا لرزش. پس سرعت شاتر رو انقدر باید سریع بذاریم که حتی اگر دوربین ما هندهلد هست، روی دست داریم نگه میداریم، هم مشکلی از بابت لرزش تصویر به وجود نیاد. و کلا بالاخره مثلث نوردهی یک چیزیه که ما باید اون سه تا ضلعش رو همیشه با هم دیگه مچ بکنیم و حواسمون به تمام اضلاعش باشه. مورد چهارم، آیزو. توصیه میکنم آیزو رو افزایش بدید اگر لازم شد. بله، توی دوره عکاسی مقدماتیم گفتم که آیزو یه چیزیه که ما تا جایی که زورمون برسه سعی میکنیم زیادش نکنیم. هنوزم پای حرفم هستم، به خاطر اینکه باعث ایجاد نویز توی عکس میشه و بعداً فرآیند دی نویز کردن رو باید انجام بدیم. اما دقیقاً مثل همون چیزی که توی قسمت قبلی یعنی سرعت شاتر گفتم، ما ترجیحمون اینه عکسمون رو دی نویز بکنیم تا اینکه با یک عکسی که بلری شده دست و پنجه نرم بکنیم. چون عکس بلری شده رو خیلی سخت بتونیم درست بکنیم که به خاطر لرزش دستمون اتفاق افتاده، خیلی سخت بتونیم درستش بکنیم. اما با یک دینویزر ساده به راحتی میتونیم از پس عکسایی که نویز بالا دارن بر بیایم. موضوع بعدی، انتخاب لنز مناسب برای عکاسی پورتره حرفه‌ای هست. من یک مقاله دیگه هم دارم تو این زمینه، یک ویدیو هم دارم ضبط کردم در مورد بهترین لنزهای عکاسی پورتره صحبت کردم و یک سری لنز رو لیست کردم، معرفی کردم. نکته خیلی مهمی که ما باید حواسمون رو جمع بکنیم به انتخاب لنزمون توی عکاسی پورتره، یکی بحث دیافراگمه که خب انقدر باز بشه که بتونیم اون افکت بوکه رو بازسازی بکنیم، یعنی خلق بکنیم، بازسازی نه خلقش بکنیم. دو، از دید فاصله کانونی هست، از نورمال تا تله و تا آستانه سوپر تله فوکال های مناسبی هستن، فاصله کانونی های مناسبی هستن برای اینکه باهاش عکاسی پورتره بگیریم
و موضوع سوم بحث سرعت فوکوس و کیفیت ساخت و شارپنس اون لنز هست که من توی اون ویدیو کامل در موردش توضیح دادم. پس اینم از این مورد. بریم سراغ مورد ششم، یعنی ترکیب بندی خلاقانه در عکاسی پورتره. اصلا نه فقط عکاسی پورتره، هر سبکی، هر عکاسی، ویدیوگرافی هستن، نقاشی هستن، ترکیب بندی و کامپوزیشن خیلی مهمه و چیزی هم نیست که یک شبه ما بتونیم یاد بگیریم. یعنی من یک مقاله‌ای بخونم، یک کتابی بخونم، از فردا یک حرفه‌ای توی کامپوزیشن بشم. نه، چیزی که زمان میبره، تمرین میخواد، سعی و خطا میخواد، عکسای در و داغون گرفتن میخواد و توصیه‌ای هم که میکنم اینه که یه مقداری آوانگارد بازی هم در بیاریم بد نیست. به این معنی که لزوماً به تمام قانون‌هایی که وجود داره برای ترکیب بندی حالا پایبند هم نبودیم. یاد بگیریم، استفاده بکنیم، حرفه‌ای بشیم و بعد بشکنیم. این یکی از ویژگی‌های آوانگارد بودن هست که باعث میشه گاهن عکسای خیلی شاهکاری رو ما بتونیم خلق بکنیم. خیلی خب، مورد شماره 7، نکته 7، بحث تعامل کردن با مدل و سوژمون هست. خب بالاخره داریم در مورد عکاسی پورتره با هم دیگه صحبت میکنیم. خیلی بدیهیه که اون آدمی که جلوی ما هست وقتی که میاد جلوی دوربین استرس میگیره. اصلا حضور دوربین جلوی یک آدم باعث ایجاد استرس میشه. این رو حتما شما هم اگر تولید محتوا کردید این رو حس میکنید. خودتون تنها تو اتاقید، دوربین داره ضبط میکنه، قرارم نیست به صورت زنده پخش بشه، 10 بار 100 بار حتی میتونید دوباره ضبط بکنید، ولی وجود دوربین استرس رو میده. یعنی این دوربین بره کنار، یه جور دیگه صحبت میکنی، شما خیلی راحت‌تر صحبت میکنی تا اینکه دوربین باشه. میدونی بعداً میتونی ادیت بکنی ها، میدونی اگه خراب کردی باز هم میتونی ضبط بکنی، ولی به هر حال وجودش استرس ها هست. بنابراین خیلی خوبه که با اون مدلمون تعامل بکنیم، باهاش صحبت بکنیم و نذاریم اون استرس اتمسفر بهش چیره بشه. اون چیزایی که توی ذهنمون داریم رو با صحبت کردن، با احساس راحتی دادن، با آب کردن و شکستن اون یخ اتمسفر موجود میتونیم آروم آروم مدلمون رو مجاب بکنیم که اون چیزهایی که توی ذهن ما هست یا حتی شاید مشتری شماست، اون چیزهایی که توی ذهن خودش هست رو بتونه به منصه ظهور بنشونه. و مورد شماره 8، استفاده از رفلکتور یا همون بازتابنده خودمون. البته دیفیوزر هم یعنی میتونیم از رفلکتورهایی استفاده کنیم که در واقع هم دیفیوزرن هم رفلکتورن، اینو که برمیگردن دوباره تن دیفیوزر میشه. منظورم اوناست. وسایل خیلی ارزونی هن. یعنی اگر ما خواستیم نورپردازی انجام بدیم و حالا خیلی نمیخواستیم هزینه بکنیم، جایی میخواستیم بریم که اگر وسایلمون خراب شد داستان بشه، مثلا داره هوا بارون میاد، من حواسم به دوربینم باشه، حواسم به فلشم باشه، حواسم به چی باشه، اینجا خیلی راحته که ما از یک رفلکتور استفاده بکنیم. اگر گم شد، اگر به سرقت رفت، خیلی دلمون نمیسوزه. و اینکه به شدت هم وسایل پرکاربردی ان. یعنی شما با یه دونه منبع نور که حتی میتونه خورشید هم باشه و یه دونه رفلکتور یا دیفیوزر میتونید عکسای خیلی خیلی قشنگی رو بگیرید که کسی حتی متوجه نشه که لول تجهیزات نورپردازی اون پروژه اینقدر ارزون بوده. بسیار وسایل خوبی هن. هر عکاسی باید چند تایی توی وسایل خودش داشته باشه. مورد شماره 9، به فوکوس باید دقت بکنیم. بی نهایت مهمه. فوکوس چیزی هست که اگر خراب شد دیگه ما نمیتونیم درستش بکنیم. فوکوس نویز نیست که یه دینویزر بزنیم و خوشحال باشیم که عکسمون قشنگ شده. نه، فوکوس خراب بشه خراب شده. پس بسیار باید توی فوکوس کردن حرفه‌ای بشیم. باید دوربینمون رو بشناسیم، بدونیم که چجوری فوکوس میکنه، آیا سریع فوکوس میکنه، کند فوکوس میکنه. موقع فوکوس کردن ممکنه گیج بزنه، جای اشتباهی رو انتخاب میکنه. اگر مود تشخیص چشم، تشخیص صورت داره، چقدر این مود قابل اتکا هست، آیا واقعا درست تشخیص میده یا گیج میخواد بزنه. تمام اینا رو ما قبل از اینکه پروژه های عکاسی پورترمون رو بخوایم کلید بزنیم باید بهش مسلط باشیم.
در واقع وقتی دوربین ما اشتباه میکنه و جای اشتباهی فوکوس میکنه، تقصیر دوربین نیست، تقصیر ماه. تقصیر ماییه که نقاط ضعف و قوت دوربینمون رو نشناختیم. بسیار روی فوکوس دقت بکنید. اگر احساس میکنید که نمیتونید به دوربینتون اعتماد بکنید توی فوکوس کردن، بذارید روی فوکوس تک نقطه‌ای و خودتون نقطه فوکوس رو انتخاب بکنید که غالباً چشم سوژه شما هست. و مورد دهم، پوزیشن های عکاسی پورتری حرفه‌ای رو یاد بگیرید. درسته که عکاس پوزر نیست و غالباً وظیفه یک عکاس نیست که ژست بده به اون سوژه. توی لول حرفه‌ای دارم این رو میگم. عکاس فقط باید عکسش رو بگیره و بره. باید حواسش به نور باشه، حواسش به کامپوزیشن باشه، حواسش به رنگ‌های صحنه باشه. عکاس در واقع وظیفش اینه فقط. ولی خب به هر حال توی پروژه‌های کوچیک‌تر شما هستید و مشتریتون، شما هستید و مدلتون، شما هستید و رفیقتون، قاعدتاً و لزوماً اون آدم هم یک مدل حرفه‌ای نیست که از قبل خودش ژست و پوز بلد باشه. بهتره که شما یه سری اصول‌هایی رو در مورد پوزینگ مدل یاد بگیرید. حالا برای خانم‌ها، برای آقایون، چون ژست‌ها کاملا فرق می‌کنه. سر صحنه اینا رو به مشتریتون یا به مدلتون اگر بگید خیلی بهتره نسبت به اینکه طرف همینجوری وایسه لبخند بزنه که عکس بگیره. چهره‌های مختلف رو بشناسید، بادی تایپ‌های مختلف رو بشناسید. چارش هم خوندن 2-3 تا کتابه، یعنی خیلی کار سخت و پیچیده‌ای نیست. اینا رو بخونید و بشناسید و توی پروژه هاتون قطعاً میتونه بهتون کمک بکنه. البته اگر از مدل حرفه‌ای هم استفاده میکنید که قاعدتاً خودش پوزینگ رو بلد هست و شما کارتون خیلی راحت تره. به عنوان یک عکاس میتونید کارتون رو با تمرکز بیشتری انجام بدید. مورد 11، در روزهای آفتابی از فلش های پرکننده استفاده بکنید. ببین منظور من از فلش های پرکننده یا فیلر در واقع این هست که یه جالب بگم، بارها هم گفتم، معمولا اینطوریه که فلش ها رو ما باید اتفاقا در نور روز استفاده بکنیم. خیلی فکر میکنن فلش برای زمانیه که نور خیلی کمه. نه، فلش برای زمانیه اتفاقا که نور خیلی زیاده و مثلا پشت سر من آسمون روشنی هست، من دارم سر ظهر عکاسی میکنم. حالا اون پوزینگ من، اون زاویه دوربین به هر طریق جوری شده که خود من از پشت سرم خیلی تاریک ترم. اینجاست که من باید از فلش استفاده بکنم که میزان اختلاف نوری که روی من هست با نوری که پشت سرم هست رو به کمترین حد ممکنش برسونه و دیگه عملاً باعث نشه که من عکس سیلوئت داشته باشم به جای عکاسی پورتره. پس ما از فلش ها استفاده میکنیم برای فیل کردن، برای پر کردن اون جبران کمبود نورمون. این دقیقاً این چیزی مثل رفلکتور میمونه. ما از رفلکتورها هم همین دلیل استفاده میکنیم که نور محیط رو بازتاب بدیم روی صورت سوژمون عموماً، و فلش هم در واقع برای همینه که اون نور کم سوژمون رو بتونیم جبران بکنیم. خیلی خوب. مورد 12، داشتن ست فلش مخصوص به خودمون. اینجا بحث خلاقیته. ببین لزوما من نباید برم یک ست فلش پروفوتو بخرم، کلی میلیون تومان پول بدم که مثلا سرش یه مودیفایر داشته باشه. میتونم خودم اینو درست کنم. میتونم یک کاسه ببندم، یک کاسه پلاستیکی ببندم، پشت فلشم روش یه مثلا کاغذ پوستی بکشم، روش پارچه‌ای بکشم، روش کاغذ و دستمالی بذارم که این حالت دیفیوزر داشته باشه. عکسای خیلی قشنگی میشه. حتما لازم نیست میلیون ها تومان ما بریم هزینه بکنیم. بله لول کارمون حرفه‌ای شد دیگه، باید اون مقدار هزینه بکنیم دیگه. استفاده از وسایل DIY یا همونایی که خودمون درست میکنیم یه جورایی کسر شأنمون محسوب میشه توی لولای خیلی حرفه‌ای. ولی توی لولی که بالاخره تازه کارمون رو شروع کردیم و مشتری های ما یا دوستان ما که ازشون عکس میگیریم اونقدرها هم انتظار این رو ندارن که ما با بهترین تجهیزات جلوشون ظاهر بشیم، اینجا ها اوکیه از وسایل DIY استفاده بکنیم، خودمون درستش بکنیم و اون خلاقیت رو به چالش بکشیم. چون به عنوان کسی که داره عکاسیشو شروع میکنه ما باید تا جایی که میتونیم اون خلاقیت رو قلقلک بدیم که
بعداً توی پروژه های مهمترمون بدون فکر دیگه بتونیم کارهای خلاقانه بکنیم. زورمون رو الان میزنیم، فکرمون رو الان میکنیم که بعداً ثمرش رو بچینیم از درخت. مورد 13 یکی مونده به آخر، استفاده از رادیو تریگرها هست. ببین لزوما اینطوری نباید باشه که من مثلا اون اسپید لایتم و اون فلش روی دوربینم رو خود دوربین ببندم، عکس میگیرم اونم فلش بزنه. خب بعضی وقتا من نمیخوام این اتفاق بیفته. مثلا من بعضی وقتا میخوام از این زاویه به صورت سوژم نور بزنم، این چیزی که معمولا توی نورپردازی های سینمایی خیلی اتفاق میفته. زاویه دوربین و زاویه نور با هم فرق میکنه. یعنی اگر دوربین از این ور من داره تصویر میگیره، من دیگه از اینجا نور نمیزنم، من از این ور نور میزنم. خب حالا منی که یه دونه فلش دارم چی کار باید بکنم؟ استفاده از رادیو تریگر هست که من یه دستگاهی هست به نام رادیو تریگر، اون رو روی دوربین میبندیم. اون دستگاه با فلش شما در ارتباطه به صورت وایرلس با امواج رادیویی، و محض اینکه شما دکمه شاتر رو میزنید اون هم تریگر میکنه اون فلش شما رو، اسپید لایت شما رو، و اون هم نور خودش رو ساطع میکنه. خیلی وسایل خوبی هستن، میتونید با یه دونه اسپید لایت همون فلش‌های روی دوربین و یه دونه رادیو تریگر خلاقیت‌های خیلی زیبایی رو توی عکس‌های خودتون به خرج بدید. و در نهایت نکته 14 با نور فلش صحنه‌های هنری ایجاد بکنید. این خیلی در ارتباط هست با مورد قبلی که ما بتونیم با استفاده از خلاقیت نه تنها عکس‌های خیلی شیک و کلاسیکی بگیریم، بلکه حتی اون عنصر خلاقیت هم به منصه ظهور بنشونیم. حالا فوقش اینه که بعضی از عکس‌های ما خراب میشه. اشکال نداره، وقتی که تازه دارید کارتون رو شروع میکنید از دوستاتون عموما عکس میگیرین، از اعضای خانواده‌تون یا از کسایی که نه اونا به شما پولی میدن نه شما به اونا پولی میدین، از اونا دارین عکس میگیرین. پس این وسط هم اگه چند تا عکس خراب شد هیچ اشکالی نداره. یه ترفند دیگه هم وجود داره، این مانکن هایی هستن که توی مغازه ها لباس تنشون میکنن. میتونید یه دونه از اینا بخرید، توی خونه برای خودتون تمرین کنین اگر کسی رو هم ندارید، یا اگه احساس میکنید تمریناتون خیلی طول میکشه، ممکنه حوصله اون عضو خانواده اون دوستتون سر بره، میتونید یه دونه از اون مانکن ها بخرید. حالا به فراخور اون جنسیتش میتونید حالا روسری سرش کنید، موی مردونه بذارید، موی زنونه بذارید که همه مدل عکس رو باهاش تمرین بکنید. روش خیلی خوبیه برای یاد گرفتن عکاسی پورتره، مخصوصا روی صورت انسان. بسیار میتونه بهتون کمک بکنه و اون عنصر خلاقیت رو بتونید توی عکساتون پیاده بکنید. بسیار خب، این 14 نکته‌ای بود که در مورد عکاسی پورتره بهتره که رعایت بکنیم. اگر رعایت بکنیم یک لول سطح عکسای ما حرفه‌ای‌تر میشه. اگر سوالی دارید، نکته‌ای دارید و چیزی رو می‌خواید به من بگید، توی قسمت کامنت ها برام بنویسید. هر جا که این ویدیو رو دیدید نگاه میکنم و بهتون جواب میدم. موفق باشید.